سه روز داغ کهکشان 1403 رو پشت سر گذاشتیم. سه روزی که هر روزش یک واقعه بود، یک حادثه بود، با تظاهرات بزرگ هموطنانمون در روز اول در برلین تا گرد همایی ده‌ها و صدها تن از برجسته‌ترین شخصیت‌های جهان که طی سه روز در چند پنل و سه کنفرانس با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت شرکت کردند، سخنرانی کردند و موضوعات متعددی رو مورد بحث و بررسی قرار دادند. ولی حالا که به اتمام این کهکشان‌ها رسیدیم، فرصتی هستش که به اون از زوایای مختلف بپردازیم. همراه هستیم با آقای علیرضا معدنچی. آقای معدنچی، خوش آمدیم. خیلی خوش آمدیم. خواهش می‌کنم، به شما سلام می‌کنم و تشکر می‌کنم از فرصتی که به من دادید. خواهش می‌کنم. آقای معدنچی، به عنوان پرسش اول بفرمایید که در حد مقدورات برنامه و زمان برنامه، چون میدونم که موضوع بسیار مبسوطی هست، ارزیابی شما از کهکشان امسال چه هست؟ خب همینطور که گفتید خیلی سخته که ارزیابی از یک چنین واقعی بزرگی رو آدم بخواد در یک فرصت کوتاهی بده، اما اجازه بدید که من برای کوتاه شدن صحبت اشاره بکنم به یک گزارشی که خبرگزاری رویترز دیروز داده بود از این کهکشان و در عبارات موجزی در واقع همین ارزشیابی رو که مد نظر شماست به عمل آورده بود و گفته بود که یک اجلاس سه روزه با گرد هم آوردن سخنرانان برجسته جهان به موضوعات کلیدی در مورد تهدیدات ناشی از رژیم موجود، جایگزین مناسب و ضرورت اتخاذ سیاست‌های صحیح برای آینده ایران و حمایت از برنامه ده ماده‌ای مریم رجوی می‌پردازد. در اینجا چند تا مؤلفه، شاید 5-6 تا مؤلفه رو همونطور که عرض کردم در یک عبارات کوتاهی جمع کرده که اگرچه اینا رو خب همه بیانگر یک کلیته و خیلی شاید واقعی نباشه که اینا رو از هم دیگه تفکیک کرد، ولی به جهت شناسایی اونها اجازه بدید که اینا رو جز جز بکنیم تا بتونیم بهتر بشناسیم. یکی از این موارد گفته بود که گرد هم آوردن سخنرانان برجسته جهان. خود این مسئله خیلی مهمیه که این کهکشان در واقع همطور که شما اشاره کردید ده ها و صد ها شخصیت رو از کشورهای مختلف اروپا، آمریکا، کانادا، استرالیا، اینا رو همه رو جمع کرده بود، حتی آسیا، از کشورهای آمریکای لاتین، کشورهای عرب و این شخصیت‌های سیاسی. خب و هر کدوم دارای گرایش‌های متفاوت و گاهن متضادی هستند. بنا به گفته خودشون اصلا جمع شدن اینها زیر یک سقف گاهی وقتا خیلی بعید به نظر میاد، اما جایی که پای مقاومت ایران به میون میاد این اختلافات می‌بینیم که رنگ می‌بازه و در بعضی از این پیام‌هایی که می‌دادن مثلا نمایندگان کنگره آمریکا می‌دیدیم که یک نماینده از حزب دموکرات هست، یک نماینده از حزب جمهوری‌خواه و این خب خودش پدیده عجیبیه در فضای سیاسی به شدت دو قطبی شده آمریکا. این در مورد سایر کشورها هم صدق می‌کنه، به خصوص که الان هم در آمریکا هم در فرانسه به سا انتخاباتی جریان داره یا در حال تدارکه که این به سایر صف‌بندی ها را تشدید کرده. خب این خودش یک امر مهم است، این گرد هم آمدن شخصیت های برجسته دنیا. بعد میگه که درباره موضوعات کلیدی هم در مورد تهدیدات ناشی از رژیم ایران اینها جمع شدن و صحبت میکردند و هم درباره مثلا وضعیت جایگزین سیاسی این رژیم. اگر اینا رو بشه در دو کلمه خلاصه کرد میشه گفتش که درباره صورت مسئله اصلی ایران و تهدید اصلی صلح جهانی، یعنی همون بنیادگرایی که از سالها پیش، از شاید 3 دهه پیش مقاومت ایران روی اون انگشت میگذاشت و تأکید میکرد و الان جامعه بین المللی داره به صحت این ارزیابی پی میبره هرچه بیشتر و از شرایط داخلی کشور که صحبت میکنیم
هم وضعیت رژیم هستش بعد از هلاکت رئیسی، بعد از این نمایش انتخابات مفتزهی که برگزار شد و وارد آمدن پتک سنگین 88% که بر این رژیم فرود آمد و همه دنیا رو متوجه کرد که چه مقاومت عظیمی جریان داره. و همونطور که برخی از سخنرانان اشاره کردن، این مقاومت یک مقاومت بیشکل نیست، یک مقاومتی است که اتکا داره به مقاومت سازمان یافته سراسری و در همه زمینه‌ها این آثار و وجوه این رو میشه دید. و هم در شرایط مشخص منطقه‌ای و بین المللی، جنگ فاجعه بار غزه که تا همین الان 38,000 قربانی از مردم غزه گرفته و چشمانداز پایانش هم هنوز معلوم نیستش، به خصوص که طور عکس چشمانداز گسترش این جنگ وجود داره به لبنان و به منطقه و کشیده شدن پای ایران به این جنگ. در شرایط منطقه بین المللی هم همینطور، در واقع میشه گفتش که ما در یک بزنگاه تاریخی هستیم. بزنگاه هم به لحاظ شرایط داخلی ایران و هم به لحاظ شرایط منطقه‌ای و بین المللی. و بعد نکته دیگری همین گزارش رویترز میگفتش که جایگزین مناسب و ضرورت اتخاذ سیاست مناسب برای این. جایگزین مناسب یعنی همون آلترناتیو که در همه سخنرانی ها مثلا فصل مشترک سخنرانی ها بود، به اون اشاره میکردند که این شرایط وخیم داخلی و بین المللی خب اینجوری نیستش که در خلأ باشه. یک آلترناتیو نیرومند معتبری که هم به لحاظ اجتماعی از پایگاه وسیع گسترده‌ای برخوردار هست، شاخصش هم کانون‌های شورشی هستند، نیرویی که در کف خیابون نیروی جان بر کف و آماده رزم هست، آماده سرنگونی این رژیم هست و هم به لحاظ بین المللی از اعتباری برخورداره که حتی میتونه مایه رشک دولت ها باشه. و اینکه به خصوص وقتی از این شرایط داخلی و منطقه‌ای صحبت میکنیم، بایستی روی سیاست مماشات انگشت گذاشت که این هم باز یکی از محورهای صحبت های سخنران ها بود و اشاره میکردن به اینکه این سیاست مماشات چقدر مثلا خسارتبار بوده تا الان، هم در رابطه با ایران هم در رابطه با منطقه و شرایط بین المللی. و همینطور باز همین گزارش رویترز اشاره کرده بود به حمایت از برنامه 10 ماده‌ای خانم مریم رجوی که در واقع نقش مسیر هم آزادی و هم آبادی ایران هست و هم فراهم آوردن شرایط و مقدمات صلح در منطقه و جهان، که خودش جای بحث مبسوط جداگانه‌ای داره. بله، البته همونطور که شما خودتونم گفتین، این موضوعات بسیار به هم تنیده است و ارتباط ارگانیکی با هم دیگه داره. و از طرف دیگه هم خب انقدر ابعاد گسترده ای این کهکشان داشت که هم بسیار گفتنی داره، هم خیلی اشتیاق هست برای شنیدنش. اگر شما بخواید در فرصتی که برنامه‌مون داره یک موضوع رو روش انگشت بذارین، رو چه موضوعی انگشت بذارین؟ بازم اینم کار سختیه، ولی اگر قرار انتخاب این موضوع از بین موضوعات اگر بخوام روی یک موضوع دست بگذارم، رو اون به اصطلاح سیاست مماشات هستش. در واقع در این کنفرانس یک تصویر جدیدی و هولناکی از سیاست مماشات و عواقب فاجعه بار اون داده شد. این عواقب فاجعه بار رو خانم مریم رجوی به خوبی در یک عبارت بیان کردند که باز خوب من از عین همون عبارتشون بگم. گفتن که مماشات با آخوندها خیانت به آزادی، صلح، عدالت و حقوق بشره. و این قربانیان این اگرچه در وهله اول مردم ایران هستند و در وهله بعد مردم منطقه، مردم عراق، سوریه، لبنان، فلسطین، یمن، ولی الان به خصوص اون با اون چه که در این کنفرانس ها گفته شد، دامنه عواقب فاجعه بار سیاست مماشات تنها به مردم ایران و منطقه محدود نمیشه، اگرچه قربانیان اصلی مردم ایران هستن و مردم منطقه. و الان دامن خود مردم
کشورهای مختلف رو از آمریکا و اروپا و همه جا گرفته و این سیاست مماشات در واقع میدان داده به تروریسم افسار گسیخته رژیم، به تروریسم دولتی رژیم. و وقتی از سیاست مماشات صحبت میکنیم در واقع به معنی هموار کردن جاده هست برای نیروهای اهریمنی تاریخ. این سیاست مماشاتی ازش صحبت میکنیم، خب یک تجربه جهانی داره، یک تجربه بسیار تلخ و فاجعه بار، و اون هم مماشات هست با آلمان هیتلری، با نازیسم و فاشیسم هیتلری. و همونطور که برخی از سخنرانان اشاره کردند، اگر سیاست مماشات نبود جنگ جهانی دوم با 60 میلیون قربانی اتفاق نمی افتاد. موارد زیادی وجود داره که اگر این سیاست مماشات نبود، یک سیاست قاطعی وجود داشت. سیاست مماشات هم همیشه لباسای به اصطلاح ظاهر و صلاحی به تن میکنه. اون موقع در زمان هیتلر هم صلح خواهی و اجتناب از جنگ و اینها بود. الان هم با مشابه همین چیزا مثلا این سیاست مماشات با رژیم جریان داره. اگر این سیاست مماشات نبود این اتفاق نمی افتاد، جنگ جهانی دوم. آلن درشویتس از حقوقدانان برجسته‌ای که در این کنفرانس سخنرانی میکرد گفتش که در سال 1930 که هیتلر به قدرت رسید، گوبلز در یک مقاله گفتش که اگر من جای نخست وزیر فرانسه بودم این رو جدی میگرفتم و هیتلر رو تحمل نمی کردم. و ایشون اشاره کرد که من میترسم که خامنه‌ای هم در خاطرات خودش بعدم بنویسه که موقعیت ها و فرصت هایی بود برای سرنگونی من، ولی این فرصت ها رو از دست دادند. خب این همونطور که گفتم الان این سیاست مماشات در واقع راه باز کرده برای تروریسم دولتی، راه باز کرده برای دستیابی رژیم به سلاح اتمی. خب وقتی که پای مردم و مقاومت ایران در میان هست، تاجران خون و نفت میتونن به خودشون اطمینان خاطر بدن که خب به ما چه، قربانیانش مردم ایران هستند. اما الان اینها در واقع این خطر بنیادگرایی در خونه خودشون رو هم زده. دست تروریسم رژیم تا پایتخت های اروپایی و حتی آمریکای لاتین دراز شده و همون آمران و عاملان تروریسم و کشتار جمعی هستند که فرمان تروریسم رو صادر میکنند در پایتخت های کشورهای اروپایی. در روز روشن سوغست میکنند به آقای آلخوبیال کوادراس، نایب رئیس پیشین پارلمان اروپا، و همینطور این قصه سر دراز داره و همینطور راه باز کرده، فضا باز کرده برای اینکه خطرناکترین رژیم دنیا، پدرخوانده تروریسم، دست پیدا بکنه به خطرناکترین سلاح دنیا یعنی اتمی. و خب باید به اینا گفته که آقایان مماشاتگر، اگر که سرنوشت مردم ایران، سرنوشت قربانیان هزاران و ده ها هزار قربانی بنیادگرایی و تروریسم رژیم در ایران و منطقه براتون مهم نیست، لااقل به فکر مردم خودتون باشید که این تروریسم رژیم چطور دموکراسی های شما رو، قضایای شما رو به گروگان گرفته. ماجرای آزادی فضاحتبار حمید نوری و اسدالله اسدی رو که هنوز کسی فراموش نکرده، و چطور وقتی خانم رجبی صحبت میکنن که مثلا قربانی این سیاست مماشات صلح و عدالت هست، از جمله همین عدالت در کشورهای اروپایی رو بایستی بهش اشاره کرد که چطور به گفته رهبر مقاومت این دموکراسی های گروگانی در واقع گروگان گرفته شدن توسط رژیم آخوندی. و خب البته این جوابش در همون چیزی است که باز قسمت انتهایی گزارش رویترز در مقاومت ایران هست، در آلترناتیو ایران و در طرح صلح ده ماده‌ای خانم مریم رجوی که به گفته سخنرانان مهمترین سند حقوق بشر هست برای تمام دنیا، برای صلح جهان و
عدالت بر مقام آوردن عدالت برای همه دنیا. بله. خیلی خیلی متشکرم از شما. ممنون از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین آقای مدنچی. باشه.